گفت: ای پیامبر خدا، پروردگار تو ظالم است یا عادل؟ داوود فرمود: خداوند عادلی است که هرگز ظلم نمی کند. سپس فرمود: مگر چه حادثه‌ای برای تو رخ داده که این سوال را می کنی؟ زن به داوود گفت: من بیوه زن هستم و 3 دختر دارم. با دستم ریسندگی می کنم. دیروز شال بافته خود را در میان پارچه گذاشته بودم و به طرف بازار می بردم تا بفروشم و با پول آن غذای کودکانم را تهیه سازم. ناگهان پرنده‌ای آمد و آن پارچه را از دستم ربود و برد و تهیدست و محزون ماندم و چیزی ندارم که معاش کودکانم را تأمین کنم. هنوز سخن زن تمام نشده بود که در خانه داوود را زدند. حضرت اجازه وارد شدن به خانه را داد. ناگهان 10 نفر تاجر به حضور داوود آمدند و هر کدام 100 دینار، جمعاً 1000 دینار نزد آن حضرت گذاردند و عرض کردند: این پولها را به مستحقش بدهید. حضرت داوود از آنها پرسید: علت این که شما دست جمع این مبلغ را به اینجا آورده اید چیست؟ عرض کردند: ما سوار کشتی بودیم، طوفانی برخاست، کشتی آسیب دید و نزدیک بود غرق گردد و همه ما به هلاکت برسیم. ناگهان پرنده‌ای دیدیم، پارچه سرخ بسته‌ای به سوی ما انداخت. آن را گشودیم، در آن شال بافته دیدیم. به وسیله آن مورد آسیب دیدگی کشتی را محکم بستیم و کشتی بی خطر گردید. سپس طوفان آرام شد و به ساحل رسیدیم و ما هنگام خطر نذر کردیم که اگر نجات یابیم هر کدام 100 دینار بپردازیم و اکنون این مبلغ را که 1000 دینار از 10 نفر ماست به حضورت آورده‌ایم تا هر که بخواهی به او صدقه بدهی. حضرت داوود به زن متوجه شد و به او فرمود: پروردگار تو در دریا برای تو هدیه می‌فرستد، ولی تو او را ظالم می‌خوانی؟ سپس 1000 دینار را به آن زن داد و فرمود: این پول را در تأمین معاش کودکانت مصرف کن. خداوند به حال و روزگار تو آگاه‌تر از دیگران است.